شب در کنج تنهایی میان گریه خوابم برد. به بزم قدسیان رفتم ولی در عالم رویا. درخشان محفل دیدم چو بزم اختران روشن، محمد همچو خورشید نشسته اندر آن بالا. روان انبیا با او، علی شیر خدا با او، تمام اولیا با او، همه پاک و همه والا. ز خود رفتم در آن محفل، تپیدم چو تن بسمل، کشیدم ناله از دل، زدم فریاد واویلا. که فخر رسول احمد، برون شد رنج ما از حد، دلم دیگر به تنگ آمد زی بازی های این دنیا. زند غم بر دلم نیشتر، ندارم صبر تا محشر، بگو با عادل داور، بگو با خالق یکتا. چسان بینم که نمرود بسوزاند خلیل را، چسان بینم که فرعون بپوشاند ید بیضا. چسان بینم که نامرد چراغ انجمن باشد، چسان بینم جوان مرد بماند بی کس و تنها. چسان بینم بداندیش کند تقلیدی درویشان، چسان بینم که ابلیس بپوشد خرقه تقوا. چسان بینم که شهباز بدام عنکبوت افتد، چسان بینم که خفاش کند خورشید را اغوا. چسان بینم که ناپاک فریبد پاک بازان را، چسان بینم که انسان بخواند خوک را مولا. غریب و خانه ویرانم، فدایت این تن و جانم، مبادا نقد ایمانم رود از کف در این سودا. چی شد تأثیر قرآنی، چی شد رسم مسلمانی، چی شد سوره یاسین، کجا شد آیه طه؟ به شکوه چون لبم وا شد، حکیمی غزنه پیدا شد، بگفتا بسته کن دیگر دهان از شکوه بیجا. عروس حضرت قرآن نقاب آنگه براندازد، که دارالملک ایمان را مجرد بیند از غوغا. به این آلوده دامانی، به این آشفته سامانی، مزن لاف مسلمانی، مکن بیهوده این غوغا. مسلمان مال مسلم را به کام شعله نسپارد، مسلمان خون مسلم را نریزد در شب یلدا. برو خود را مسلمان کن، پس آنگه فکر قرآن کن، سفر در کشور جان کن که بینی جلوه معنا. سنایی رفت و پنهان شد، مرا رویا پریشان شد، خیال از اوج پایان شد، فرو افتادم از بالا. نه محفل بود و نه یاران، نه غمخوار گناهکاران. ز ابر دیدم باران فرو بارید بی پروا. اتاقم نیمه روشن بود، کتاب چند با من بود، کشودم گنج حافظ را که یابم گوهر یکتا. یقینم شد که حالم را لسان الغیب می داند، که در تصویر احوالم بگفت آن شاعر دانا. الا یا ایها الساقی ادر کأسا و ناولها، که عشق آسان نمود اول ولی افتاد مشکلها.